چرا کیکم پوف نمیکنه؟ چرا سطح روی کیکم چسبنده شده؟ ای وای، کیکم این گل شده، دیگه نمیدونم باید چی کارش کنم. چرا وسط کیکم گود شده؟ همونطور که خیلیاتون اومدیم توی کامنت ها یه سری سوال رو مطرح کردیم، اومدیم از بین اینا یه سری‌ها رو گلچین کردیم و حالا قراره بهتون توضیحشون رو بدیم. خیلیاتون تو کامنت ها ازم سوالات مهم برای پخت کیک رو پرسیده بودین. یه ویدیوی جداگانه من براش درست کرده بودم، منتها بازم هنوز سوال داشتین. امروز اومدم تو این ویدیو به بعضی از سوالای مهمتون جواب بدم. من یه نگاهی به کامنت ها انداختم، اون سوالایی که خیلی مطرح شده بود و گلچین کردم و حالا قراره با نازنین جون بپرسیم و ببینیم جوابشون چیه. اولین سوالمون اینه که آقا چرا کیکم پف نمیکنه؟ کیکمون خرابه، سوال نفرمایید. وقتی که کیکت خوب پف نمیکنه دلایل خیلی زیادی داره. یکی از مهمترین دلایلی که باعث میشه کیک پف نکنه اینه که شما همه موادی که میخواین توی کیک استفاده کنین رو مستقیم از یخچال در میارین و استفاده میکنین. بازم بهتون میگم موادی که توی پخت کیک باید استفاده کنین حتما باید هم دمای محیط باشه. یه نیم ساعت قبل از یخچال خارج کنین تا کاملا به دمای محیط برسه. مورد دومی که هست اینه که مایعاتی که توی کیک استفاده میکنین مقدارش کمتره یا بیشتر از اون مقداری که تو دستور گفته شده. نکته دیگه که خیلی مهمه دمای فره. دمای فر حتما باید تنظیم باشه و اگه که دمای فرتون دستتون نیست سعی کنید که حتما از یه دماسنج فر استفاده بکنید. اگه دمای فرتون خیلی زیاد باشه، یعنی فرتون خیلی داغ باشه، روی کیک خیلی زود میبنده، خشک میشه و اجازه نمیده که کیک پف کنه و سطحش بیاد بالاتر. اگه دمای فرتون هم خیلی کم باشه باعث میشه که کیک پف بکنه ولی وقتی میارینش بیرون پف کیک از بین میره و پفش میخوابه. نکته آخری که میخوام بگم اینه که وقتی دارین کیک آماده میکنین باید سرعت عمل داشته باشین. یعنی فاصله بین آماده کردن مواد کیک تا وقتی که میخواین بذارینش داخل فر نباید از نیم ساعت الی 40 دقیقه بیشتر بشه. این خیلی مهمه چون اگه فاصله زیاد بشه بازم باعث میشه که کیکتون خوب پف نکنه. خب بریم سراغ سوال دوم. چرا سطح روی کیکم چسبنده میشه؟ اینم چند تا نکته ریز داره. یکی از مهمترین نکاتی که باعث میشه سطح کیکتون چسبنده بشه اینه که کیک رو داغ از قالب خارج میکنین. بذارین کیک داخل قالب یه 20 دقیقه یه رو بمونه، یه مقدار خنک بشه، بعد از قالب خارج کنین. نکته دوم این که وقتی که کیک رو از فر در میارین، وقتی داغه روش مثلا حالا یه بشقابی گذاشتین یا یه پارچه‌ای گذاشتین، این کارم باعث میشه که سطح کیکتون چسبنده بشه. مورد دیگه که هم تو پف کیک تاثیر داشت و هم تو این مورد تاثیر داره اینه که مقدار مایعاتتون رو بازم کم و زیاد ریختین. حتما به اندازه دستور از مایعات استفاده کنین. و باز هم میگم که دمای فر خیلی مهمه. اگه فر دماش زیاد باشه و کیکتون با دمای خیلی بالا بپزه باعث میشه که سطح کیکتون چسبنده بشه. پرسیده بودن که چرا سطح روی کیکم چروک میشه؟ مگه سطح روی کیک چروک میشه؟ بله، سطح کیکم چروک میشه. اینم دلایل مختلفی داره. سطح کیکتون وقتی چروک میشه که شما از قالبی استفاده کردین که خیلی بزرگتر از اون حجم موادتونه. پا تو کفش بزرگتر رو نکنید. یعنی اینکه موادتون رو وقتی ریختین ته قالب یه حجم کمی از قالب رو پر کرده، این باعث میشه که سطح کیکتون چروک بشه. مورد دیگهش اینه که موقعی که خواستین کف قالبتون رو چرب کنین زیادی روغن ریختین، قشنگ اینجوری چرب و چلیش کردین که این کاملا اشتباهه. باعث میشه که روغن از سطح کیک بیاد بالا و سطح کیکتون رو خراب کنه و چروک بکنه. نکته بعدی اینه که از شکر دانه درشت استفاده کردین. شکرتون حتما برای تهیه کیک بهتره که دونه ریز باشه. اگه هم شکر دونه درشت داشتین بهتره که توی دستگاه مخلوط کن چند پالس بزنینش تا کاملا دونه ریز باشه. حسابی کتکش بزنین. یکی از مواردی که برای این مورد هم مهمه برای پخت کیک و کلا یه مسئله خیلی مهم تو پخت کیکه اینه که نباید وقتی که کیک رو گذاشتین داخل فر تو نیم ساعت اول اصلا نباید در فر رو باز بکنین. سعی کنین که بعد از نیم ساعت در فر رو باز کنین و کیکتون رو چک بکنین. ساده بگم ناخونک نزنید آقا. این اشتباهو من خودم به شخصه خیلی تکرار میکنم. تا کیکو میذارم درش رو باز میکنم این سالمه، نه خرابه. این کاملا اشتباهه. باعث میشه که اصلا کیکتون پف نکنه، سطحش چروک بشه. خیلی مسائل دیگه هم ممکنه براش به وجود بیاد. وای. یکی از پرطرفدارترین سوالامون این بود که آقا چرا وسط کیکم گود میشه، حفره میشه، چاله میره داخل، میره داخل. بازم میگم برای 100مین بار میگم فر رو از قبل گرم کنین، با دمای درستم گرم کنین. تو این مورد هم این خیلی موثره. یه مورد دیگهش اینه که آقا از آرد نونوایی استفاده نکنین. برین برای کیک آرد 3-0 تهیه کنین. آردی که مخصوص کیک و شیرینی پزیه، از جای معتبر و از لوازم قنادیات. مورد دیگه‌ای که خیلی مهمه بیکینگ پودره. سلامت بیکینگ پود تو پخت کیک خیلی موثره.
بیکینگ پودر رو سعی کنید مقدار خیلی زیاد تهیه نکنین، فله‌ای تهیه نکنین، از مارک‌های معتبری که تو بازار هست استفاده کنید تا پخت کیکتون به درستی انجام بشه. اینم از این سوالم خیلی تکرار کرده بودن که آقا چرا کف کیکم سنگین میشه و حالت خمیری داره. من یه بار رفته بودم مهمونی، این کیکی که واسمون آورده بودن تهش کلا خمیری بود، مثلا گل و اینا. آره من برای خودم هم پیش اومده اوایل که کیک میپختم کیکم همینطوری سنگین میشد. بارها و بارها کیکم مستقیم انداختم داخل سطل آشغال. حالا علت این چیه؟ علت اینم تقریبا مثل دلایل دیگه‌ای که برای پخت کیک هست. یکی از دلایلش اینه که تخم مرغایی که توی کیک استفاده می‌کنین مقدارش زیادتر بوده. اگه گفته 6 تا استفاده کنین، بیشتر نریزین. این باعث نمیشه که کیکتون پف کنه، بلکه باعث میشه کیکتون خراب بشه. یه مورد خیلی مهمم اینه که بعد از اینکه تخم مرغا رو با هم زدین، حالا 7 دقیقه 6 دقیقه و کاملا پف کرد، خواستین آرد رو بهش اضافه کنین، به هیچ عنوان نباید از همزن برقی استفاده کنین. حتما باید با همزن دستی خیلی آروم و به صورت دورانی مواد رو با هم دیگه مخلوط بکنین. و بازم آرد نامرغوب که حتما سعی کنین از آرد شیرینی پذیر استفاده کنین و مقدار مایعات و تمام موادی که تو دستور گفته رو طبق دستور و پشت سر هم همونجوری که تو دستور گفته شده استفاده کنین. اینم سوالات مهمی که بهتون گفتم. اگه بخوام یه جمع‌بندی کلی بکنم اینه که حتما دمای فرتون رو چک بکنین، دقیق باشه، مواد هم دمای محیط باشه، آرد با کیفیت استفاده بکنین، تخم مرغاتون هم خوب بزنید. فرم حتما از نیم ساعت قبل گرم کنین با دمایی که تو دستورتون گفته شده. یه سوال دیگه هم که خیلی پرطرفدار بود توی کامنتامون درباره همزن برقی بود. حالا اینکه مثلا از چه مارکی بگیریم، چه جوریه کلا جریانش، میشه در مورد اینم بعدش یه ویدیو درست کنیم؟ قطعا در مورد خرید همزن برقی هم من خودم تو برنامه‌ام هست که یه ویدیو براتون درست بکنم. ان شاءالله تو ویدیوهای آینده در موردش توضیح میدم. من خودم به شخص جواب یه عالمه از سوالامو گرفتم. امیدوارم به سوالای شما هم کامل پاسخ داده باشیم. راستی یه ویدیو قبلا در مورد 7 راز مهم پخت کیک هم درست کرده بودیم. حتما به اونم یه سری بزنید. مرسی بچه‌ها، صاحب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.